شکفته. تو الان یه جوری نگران شدی که انگار خدایی نکرده ما گناه بزرگی مرتکب شدیم. شما مردا که اصلا عین خیالتون نیست دیگه. من از این مسئله نگرانم که اگه عابده و مؤمنه بفهمن چه حالی میشن. و این مؤمنه نمیدونم این درس از کجا پیدا کرد، وگرنه الان باید اون بچه دار میشد، نه من. فراموش کردیم پارسال زنداداش آسیه چقدر اصرار داشت اون ازدواج کنه. باشه عزیزم، حالا این اتفاقیه که افتاده. پیش کشیدن حرفای گذشته چه فایده‌ای داره؟ من که میگم باید حتما به مؤمنه و عابده بگیم. این واقعیت بزرگو تا کی میتونیم پنهون کنیم؟ شما یه کاری میکنین من پیش دخترم سرم خم بشه و هیچ وقت نتونم جلوشون سربلند باشم و زندگی کنم. یه ذره بهش فکر کنین. از طرفی بچه تو این سن و سال شما فراموش کردین دکتر چی گفت؟ حداقل این موضوع رو درک میکردین. دکترها که علم غیب ندارن مگه نه؟ ممکنه اون چیزی که تو و دکترت فکر میکنین اشتباه باشه. فردا باید حتما منو پیش متخصص زنان ببرین. من این بچه رو نمیخوام. قبل از اینکه وقت بیشتر از این هدر بره من باید خودم رو خلاص کنم. لطفاً. شکفته، تو داری یه جوری حرف میزنی که انگار مرتکب گناهی شدیم و باید از شرش خلاص بشیم. متاسفم از این طرز فکر کردن. منم برای شما متاسفم. اونی که هنوز به دنیا نیومده اینقدر به فکرشین، ولی حتی یه ذره هم به فکر من و دختراتون نیستی. من احساستو درک میکنم، ولی من نمیخوام با انجام این اشتباه تمام عمر بشینی و قصه بخوری. برای من تو مهمتری. بفرمایید، سوپ گرم و خوشمزه. خودم درست کردم. یه وقت نگین اشتها ندارم. همشو بخورین که زودتر خوب بشین.